ولی اون مینیمال اینطوری نمیشه. می‌بینی چه خنک خدای من معماری سنتی پاک داشته کتاب فروشی نیت خانم صفایی دیده بعدا به علم توافق
بیا خانم نه تو نرو بیا بیرون پروژه خوبه چه ساعتیه؟ با وقت دارید حمام هم ببینید قشنگه تا بیا برسیم و ماشین
سوال میکنم بفرمایید